سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم در هر جایی و برای هر کاری که قدم میذارید کارهاتون به راحت ترین و بهترین شکل ممکن انجام بشه و آدم‌هایی سر راهتون قرار بگیرن که بدون هیچ منت و چشم داشتی به دنبال این باشن که گره از کار شما باز بکنن. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون هست، نیت کاری، احساسی، تحصیلی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما داره. عشق بازی و جوانی و شراب لعل فام، مجلس انس و حریف همدم و شرب مدام، ساقی شکردهان و مطرب شیرین سخن، همنشینی نیک کردار و ندیمی نیک نام، شاهدی از لطف و پاکی رشک آب زندگی، دلبری در حسن و خوبی غیرت ماه تمام، بزمگاهی دلنشان چون قصر فردوس برین، گلشنی پیرامونش چون روضه دارالسلام، صف نشینان نیکخواه و پیشکاران با ادب، دوستداران صاحب اسرار و حریفان دوست کام، باده گلرنگ تلخ تیز خوشخوار سبک، نقلش از لعل نگار و نقلش از یاقوت خام، غمزه ساقی به یغمای خرد آهخته تیغ، زلف جانان از برای صید دل گسترده دام، نکته دانی بذلگو چون حافظ شیرین سخن، بخشش آموزی جهان افروز چون حاجی قوام، هر که این عشرت نخواهد خوشدلی بر وی تباه، وان که این مجلس نجوید زندگی بر وی حرام. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ مثل یک تابلوی هنری میمونه که از وصف یک مجلس بزم و شرح یک محفل عیش و نوش و شادی برگرفته شده که به هیچ وجه قابل تقلید نیست. حافظ بهترین شیوه زندگی رو در قالب یک سری کلمات اینجا شرح داده. اینکه جوون باشی، در حال عشق بازی باشی، شراب قرمز در اختیار داشته باشی و در مجلسی که همه انیس و همدل هستن با دوستانت مشغول شادی و میگساری باشی. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه خواسته‌ای که دارید به نظر کمی رمانتیک و دور از انتظار به نظر میرسه و چیزی که در ذهنتون هست یک آرزوی کلی هست. عوامل بیرونی زیادی در رسیدن شما به خواسته هاتون تأثیر دارن و این عوامل متنوعی هم هستن. یادتون باشه اگر میخواد یک محیط صمیمی، یک دست و شاد پیرامون خودتون ایجاد بکنید و زندگی خوبی داشته باشید، نیاز هست که رویا پردازی رو کنار بذارید و به دنبال دوستان واقعی باشید. به دنبال این باشید که زندگیتون رو از تنبلی، سستی دور بکنید و سعی کنید خودتون رو ارتقا بدید و به یک انسان واقعی تبدیل بشید. در واقع منظور حافظ از یک انسان واقعی اینه که انسان شدن برای همه ما یک اتفاقه. همه ما انسان به دنیا نمیاییم و باید تلاش بکنیم که معنی انسان رو در وجودمون زنده کنیم و به وجود بیاریم. کسی که دروغ و نادرستی داره، کسی که حق دیگران رو ضایع میکنه و به حقوق دیگران تجاوز میکنه، کسی که ظاهر و باطنش با هم فرق داره
دورنگ دروه و کسی که همیشه به فکر منافع خودش هست رو نمیتونیم به عنوان یک انسان در نظر بگیریم. انسان واقعی یعنی کسی که تجلی تمام صفات خوب باشه، تجلی مهربانی، دیگرخواهی، صداقت، پوشانندگی عیب دیگران، خدمت به مردم، محبت بی‌دریغ و دقیقاً اینها چیزهایی هست که ما از خدا میبینیم. شما زمانی که به این درجه از انسانیت برسید، مطمئن باشید ناخودآگاه در اطرافتون پر از دوستان و افرادی میشه که دوست دارن این انسانیت رو در خودشون به وجود بیارن و اون چیزی که در ذهنتون هست رو بهش خواهید رسید. حافظ میگه به زودی همه امکاناتی که احتیاج دارید برای شما فراهم میشه، در اختیارتون قرار میگیره و فرصتها براتون ایجاد میشه تا بتونید خودتون رو به دیگران ثابت بکنید. اگر کمی فکر بکنید و شرایطی که براتون پیش میاد رو در نظر بگیرید، متوجه میشید که رفته رفته همه چیز یک جا نصیبتون میشه. خداوند شما رو خیلی دوست داره و موقعیت هایی براتون به وجود میاد که مقام، ثروت و یار خوب همه با هم در اختیارتون قرار میگیره و باید در مقابل این همه لطف خداوند شاکر باشید و همونطور که گفته شد شما هم در قبال دیگران این وظیفه رو دارید که بهشون کمک بکنید و این چرخه مهربانی رو متوقف نکنید. و در واقع داره به شما نوید این رو میده که خداوند درهای خوشبختی رو به روی شما باز میکنه و راههای پیشرفت و ترقی براتون روشن و هموار میشه. باید قدر این نعمتها رو بدونید و به بهترین شکل ممکن از فرصتهای پیش اومده استفاده بکنید. عمر و زندگیتون رو حروم نکنید، در حالی که میتونید زندگی شاد و خوبی داشته باشید. مواظب و مراقب کارهایی که انجام میدید، مواظب افرادی که در اطرافتون هستن و مراقب افکارتون باشید که تلاش هاتون بی نتیجه نمونه و سعی بکنید اختیار خودتون و زندگیتون رو به هوا و هوس‌های زودگذر ندید. سعی کنید در همه احوال رضایت خداوند رو در نظر بگیرید و از عقلتون کمک بگیرید. در هر کاری عجله نکنید و بدونید با صبر و شکیبایی میتونید بهترین تصمیمات رو بگیرید. دوستان، حافظ میگه یک سری افراد به عنوان دشمن و رقیب در کنار شما قرار دارن و مدت‌ها هست که منتظر یک فرصتی هستن که ضربه بزنن به شما و نهایت این که شما رو از تصمیمی که گرفتید در هدف و کاری که قرار هست انجام بدید، در مورد رابطه احساسی که دارید، شما رو پشیمون بکنن. در واقع حافظ داره شما رو از وجود چنین افرادی آگاه میکنه و داره بهتون توصیه میکنه که بیشتر سعی کنید شنونده باشید و بشناسید اطرافیانتون رو. بعضی از افراد هستن که واقعا و از صمیم قلب دارن شما رو راهنمایی میکنن، ولی منظورش از این رقبا و دشمنان افرادی هست که این حس و انرژی منفی رو از اونها دریافت میکنید. پس حواستون به این افراد باشه و مراقب باشید که کارهای شما از سر حرفهایی که به شما میزنن خراب نشه. دوستان، حافظ میگه قلب شما به زیبایی گلها هست و خوش به حال کسی که قلب شما برای اون شخص میتپه. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه مقدمات برای شما فراهم میشه و به یارتون خواهید رسید. با توجه به اینکه قلب شما رو به زیبایی گلها توصیف کرده، مطمئن باشید شخصی وارد زندگی شما میشه که میتونه اون یار همیشگی و همراه شما باشه، در کنار شما باشه در سختی ها و شما رو همراهی بکنه. در واقع داره نوید این رو به شما میده. در آخر هم دوستان، اگر برای بیمارتون نیت داشتید، باید بگم به امید خدا تا 2 وعده دیگه حالشون بهتر میشه و بهبودی براشون رفته رفته حاصل میشه.
اگر برای تغییر شغل یا تغییر مکان، تغییر منزلتون نیت داشتید، باید بگم این مورد هم براتون اجرا میشه و جای هیچ گونه نگرانی نداره. ممکنه یک مقداری زمان ببره و یا مشکلات و گرفتاری هایی سر راهتون پیش بیاد، اما در نهایت چیزی که منتظرش هستید براتون اتفاق میفته. دوستانی هم که نیت خرید و فروش داشتن، حافظ میگه شرایطی براتون به وجود میاد که معامله‌ای که در پیش دارید براتون صورت میگیره، اما باید دقت داشته باشید که با بی احتیاطی و عجله این موقعیت رو از دست ندید. حالا این موقعیت ممکن موقعیت فروش باشه یا موقعیت برای خرید باشه. با توجه به معامله‌ای که براتون پیش میاد باید در نظر بگیرید. نکته‌ای که حافظ داره بهش اشاره میکنه، میگه پرپر شدن گل قصاص دلبستگی قبلی اون هست. یعنی سختی هایی که شما در راهتون میکشید در واقع تقاص اشتباهات هست که دارید پس میدید برای اینکه آب دیده بشید، برای اینکه تجاربی از زندگیتون کسب بکنید، در کارتون، در زندگی شخصیتون، در روابطتون. اگر سختی هست و اگر اتفاقاتی براتون افتاده، اینها نتیجه اعمال و رفتاری هست که برای شما پیش اومده و باعث این میشه که شما از این اتفاقات تجربه کسب بکنید تا مجدد اشتباهاتتون رو مرتکب نشید. و داره توصیف میکنه این اتفاقات رو، میگه وقتی از ساحل آشوب زده زندگی دیگران میگذرید، سعی کنید کمتر به کفها چشم بدوزید و صافی دریا رو تماشا بکنید. همونطور که در ابتدای غزل بهش اشاره شد، انسان واقعی کسیه که به فکر پوشانندگی عیب دیگران باشه، نه اینکه به دنبال عیب جویی افراد باشه. سعی کنید اگر در مورد زندگی اطرافیانتون چیزی میدونید، به دنبال این باشید که پوشاننده عیب دیگران باشید، نه اینکه راجع به زندگیشون، راجع به اشتباهاتشون و مشکلاتشون هر جایی که میشینید صحبت کنید. در واقع اینجا حافظ داره این مفهوم رو به شما میرسونه. رفقای جان، ممنونم که تا پایان این فال با دل و جان همراه بودید. حافظ زبان دل هاست. هر بیتش نوری برای دلهای جویای معنا. اگر این فال با حال دلت همراه شد، بدون که یک نشونه است، نشونه ای از آسمون دلت. دعوتت میکنم فالهای دیگه کانال رو هم ببینی. هر کدومشون قصه ای دارن، پیامی، نوری یا شاید پاسخی که مدت هاست دنبالش بودی. فراموش نکن تو لایق آرامشی که حافظ همیشه در غزلهاش ازش صحبت میکنه. تا دیدار بعد، با دلی سبک، نیتی روشن و امیدی در دل، بدرود.